به نظرتون منطقه کشمیر مال هندوستان یا پاکستان، یا اینکه باید مستقل باشه؟ ما تو این ویدیو میخوایم داستان بحران کشمیر رو تعریف کنیم. سلام، من حمید هستم و خوش اومدید به کانال دروازه تاریخ. منطقه کشمیر در قلب آسیای مرکزی، شمال غربی هندوستان و شمال شرقی پاکستان، یکی از معضلات و مشکلات مهم و حل نشده بین هند و پاکستان و البته چینه که سالهاست باعث درگیری و خونریزی‌های زیادی هم شده. هند و پاکستان بعد از جدایی از هم تا حالا 3 جنگ بر سر این منطقه داشتن و الان هم در حالت نه جنگ و نه صلح هستن. سر همین قضیه و به خاطر مشکلاتی که با هم دارن، الان هر دوتاشون سلاح هسته‌ای دارن و کلی خرج ارتش و تسلیحات نظامی میکنن که توی جنگ بعدی که امیدوارم هیچ وقت اتفاق نیفته بتونن پیروز بشن. چون توی جنگ‌های قبلی هیچ کدوم نتونستن به طور کامل به حریفشون پیروز بشن و این جنگ‌ها همچنان ادامه داره. بیایید این بار قبل از اینکه داستان و سیر تاریخی و تحولات رو بگیم، اول ببینیم که این کشمیر چی داره و چرا اینقدر واسه همه مهمه. سرزمین کشمیر رو یکی از زیباترین سرزمین ها میدونن. سرزمینی در دامنه کوههای هیمالیا با دره‌ها و چمنزارهای سرسبز و جنگل‌های انبوه. علاوه بر اینها دریاچه‌های آروم و شفاف و رودخانه‌های خروشان هم لقب بهشت روی زمین رو برای کشمیر به همراه داشته. به خاطر همین زیبایی‌ها یکی از پادشاه‌های مغول هند درباره کشمیر میگه اگر فردوس بر روی زمین است، همین است و همین است و همین است. ولی بجز این زیبایی‌ها، سرزمین کشمیر از نظر جغرافیایی، منابع و مسائل راهبردی اونقدر اهمیت داره که هیچ کدوم از طرفین حاضر نمیشن اونو از دست بدن و دو کشور ثبات سیاسی خودشونو وابسته به کشمیر میدونن. شمال کشمیر بیشتر مناطق کوهستانی و صعب العبوره، اما هرچی به سمت جنوب میایم زمین‌ها هموارتر میشن و کم کم به جلگه‌های سرسبزی میرسیم و این یعنی تسلط کوههای شمالی کشمیر برای هند حیاتیه، چون این کوهها میتونه مثل یک دیوار دفاعی طبیعی واسش عمل کنه. بذارید اینجوری بگم، عملاً هر قدرتی که بتونه این مناطق رو تحت کنترل داشته باشه میتونه به راحتی با ارتشی مجهز به تانک و خودروهای سنگین توی جلگه‌های هموار حرکت کنه و مقاومت توی سرزمین وسیعی در مقابل چنین ارتشی کار واقعا سختی میشه. یه جورایی میشه این منطقه رو دروازه ورود به هند دونست. البته این مسائل همه برای امنیت پاکستان هم صدق میکنه و نیروی مسلط به این ارتفاعات میتونه شهرهای بزرگ و مهم پاکستان رو هم به راحتی تهدید کنه و پاکستان هم از این بابت آسیب پذیره. اما علاوه بر این مسئله، 5 رود مهم سند، جهلم، چناب، راوی و ستلج یا از کوههای کشمیر سرچشمه میگیرن و یا اینکه از این منطقه عبور میکنن. پاکستان شدیداً به این منابع آبی احتیاج داره و حدود 80% منابع آبی پاکستان به این آبها وابسته است و میدونید که در آینده هم جنگ بر سر آب شیرین یکی دیگه از معضلات بشر میشه. البته منظورم آینده خیلی دور هم نیست، چون همین حالا هم توی کشور خودمون بخشایی دارن با این مسئله دست و پنجه نرم میکنن و شاهد یه سری درگیری‌هایی هم بر روی آب بودیم. اما مسئله بعدی که این منطقه رو واسه پاکستان و هند مهم میکنه، راه زمینی مشهور به قراقرومه که پاکستان رو به چین، رقیب تجاری هند، مرتبط میکنه و این مسیر میتونه یک تهدید و همچنین فرصت اقتصادی برای هند و پاکستان باشه. نکته بعدی اینه که مسئله کشمیر الان دیگه یه جورایی تبدیل به یک مسئله حیاتی و حیثیتی واسه هند شده و از دست دادن کشمیر چه از نظر سیاسی و چه از نظر نظامی برای هند خیلی گرون تمام میشه. کشمیری که رهبرای هند اونو تاج سر هند میگن. حالا اگه این تاج سر هند جدا بشه، چه جزء پاکستان بشه یا اینکه کشور مستقلی بشه، بقیه مناطق هند هم که تفاوت‌های قومی و نژادی و مذهبی و زبانی دارن ممکنه احساس خودمختاری و استقلال کنن و این راه رو برای تجزیه هند هموار میکنه. از اون سمت هم پاکستان به خاطر مسلمان بودن جمعیت بیشتر کشمیر نمیخواد این منطقه رو از دست بده و مسئله قومیت و مذهب رو مهمترین عامل نگه داشتن کشمیر میدونه. به جز این موارد، کشمیر از نظر منابع طبیعی هم سرزمین غنی محسوب میشه و معادن سنگ آهن، زغال سنگ، مس،
سنگ مرمر و طلا کمک زیادی به رشد اقتصادی حاکم بر این منطقه میکنه. خب حالا که فهمیدیم این منطقه چقدر اهمیت داره و برای دولت‌های هند و پاکستان چقدر مهمه، بهتره بریم سر وقت این که چطور شد که این اختلافات و درگیری‌ها به وجود اومدن. یادتونه قبلا توی ویدئویی درباره جدایی هند و پاکستان و اتفاقات اون صحبت کردیم؟ اگه یادتون نیست لینک اونو توی ویدئو توی این توضیحات واسهتون قرار میدم که اگه فرصت داشتید حتما اونو ببینید. توی اون ویدیو گفتیم که طی اتفاقاتی بالاخره تو سال 1947 بریتانیا از شبه جزیره هند خارج میشه، ولی قبل از خروج طی توافقاتی که شده بود قرار میشه که شبه قاره هند به یک کشور مسلمون و یک کشور هندو تقسیم بشه. یعنی عملاً بعد از خروج بریتانیا 2 کشور هند و پاکستان متولد میشن. اما حالا مسئله اینجا بود که کدوم مناطق و ایالت‌ها باید جزء پاکستان باشن و کدوم مناطق باید جزء هند باشن. قبل از تقسیم شبه قاره هند 565 ایالت کوچیک و بزرگ داشت که توسط حاکمانی مدیریت می‌شدند. از بین این ایالت‌ها اون دسته از ایالت‌هایی که به طور مستقیم تحت کنترل انگلیس بودن رو هند بریتانیا می‌گفتند که تقریباً 65% شبه قاره بود. و اون دسته از ایالت‌هایی که امیرنشین‌هایی داشتند و تحت کنترل امیران و شاهزاده‌ها بودن رو هند امارات یا ایالت‌های شاهزاده نشین می‌گفتن. در واقع هر دو نوع دولت هم تحت نفوذ سلطه انگلیس بودن. اما تفاوتشون اینجا بود که تمام مناطقی که از لحاظ راهبردی و اقتصادی و نظامی اهمیت بیشتری داشتن، مثل مناطق ساحلی و بنادر، به طور مستقیم توسط انگلیسی‌ها اداره می‌شد و بقیه مناطق توسط حاکمان محلی تحت حمایت انگلیس اداره می‌شدند. حاکمان هندوی این ولایت‌ها رو راجع یا مهاراجه میگفتن و حاکمان مسلمان اینها رو نواب میگفتن. حالا تو این شرایط ممکن بود یک ایالت درصد زیادی از جمعیت اون مسلمان باشن ولی حاکمش مهاراجه یا حاکم اون هندو باشه، یا برعکس اون ممکنه یک ایالت اکثر مردمش هندو باشن ولی حاکم اون نواب یا مسلمان باشه. این شرایط تا قبل از تقسیم هند زیاد مشکلی به وجود نمی آورد. البته نه که به وجود نیاره و مشکلی نباشه، گاهی مشکلات و درگیری‌ها هم بوده اما بالاخره حل می‌شدن. ولی وقتی که تصمیم بر این میشه که شبه جزیره هند به 2 کشور هند و پاکستان تقسیم بشه، مونتباتن آخرین نایب السلطنه انگلستان توی هندوستان طرحی رو پیشنهاد میده که بر اساس اون طرح 65% که مستقیما تحت کنترل انگلیسی‌ها بودن بر اساس 3 معیار دین ساکنین، خواسته‌های اهالی و وضعیت جغرافیایی بین هند و پاکستان تقسیم می‌شدن و در مورد بقیه 35% هم به حاکمان اونها، یعنی همون مهاراجه‌ها یا نواب‌ها، این اختیار رو داده بودن که بر اساس همون 3 معیار تصمیم بگیرن که به هند ملحق بشن یا به پاکستان ملحق بشن و یا اینکه کلاً مستقل بمونن. با همین طرح اکثریت ایالت‌ها بدون مشکل بین هند و پاکستان تقسیم شدن و پاکستان خودش هم به 2 بخش پاکستان شرقی و پاکستان غربی تقسیم میشه که بعدا پاکستان شرقی مستقل میشه و کشور بنگلادش رو به وجود میاره. اما این وسط ایالت کشمیر به مشکل میخوره. یعنی اگه بخوایم دقیق‌تر هم بررسی کنیم، قبل از این سالها هم مشکلات و درگیری‌هایی توی این ایالت وجود داشت، چون حاکم اونجا مهاراجه هاری سینگ یعنی یک فرد هندو بود ولی بیشتر مردم توی اونجا مسلمان بودن و از حکومت هاری سینگ ناراضی. تو سال 1946 یعنی 1 سال قبل از تقسیم هند، شخصی به اسم شیخ عبدالله که رهبر مخالفین مهاراجه هاری سینگ بود، نهضتی رو به نام نهضت ترک کشمیر راه میندازه و مردم رو علیه مهاراجه ترغیب میکنه. شیخ عبدالله توی سخنرانیاش میگه هدف نهضت آزادی خواهان قطع نفوذ و حکومت انگلیس است. این به آن معناست که نوکران حلقه به گوش امپریالیسم انگلیس نیز باید بروند و قدرت به صاحب اصلی آن یعنی مردم برگردند. اکنون وقت آن رسیده که قرارداد امریتسار برای همیشه فسخ شود. دقیقاً بعد از این سخنرانی شیخ عبدالله که بین مردم محبوبیت زیادی داشت دستگیر و زندانی میشه. اما حالا کمی برگردیم عقب‌تر و ببینیم این قرارداد امریتسار چی بود که شیخ عبدالله بهش اشاره میکنه و میگه که باید فسخ بشه. تو سال 1799 امپراتوری سیک‌ها
با شکست افغانها قدرت میگیره و لاهور و کشمیر و پنجاب و سرزمین‌های اون اطراف رو بخشی از حکومت خودش میکنه. اما در نهایت سیک‌ها تو سال 1836 از انگلیسی‌ها شکست میخورن و این شکست پایه‌گذار آغاز حکومت دوگراها بر منطقه جامو و کشمیر میشه. وقتی انگلیس به کمک دوگراها سیک‌ها رو شکست داد، پنجاب رو میگیره و طی معاهده امریتسار کشمیر رو به ارزش 7.5 میلیون روپیه به مهاراجه گلاب سینگ از جامو میفروشه. معاهده‌ای که مناطق تحت کنترل سیک‌ها رو که شامل جامو، کشمیر، لداخ، گلگیت و بلتستان بود رو به عنوان ایالتی شاهزاده نشین از هند به دوگراها میفروشه و واگذار میکنه. منظور شیخ عبدالله از فسخ معاهده همین معاهده بود که طبق اون تقریبا هر کشمیری به همراه همه زمینهاش و اموالش به ارزش 13 روپیه فروخته میشه. خلاصه بعد از زندانی شدن شیخ عبدالله وضعیت سیاسی کشمیر همچنان متشنج بود تا 15 آگوست 1947 که موقع جدایی هند و پاکستان میرسه. ولی تا این تاریخ هم مهاراجه هاری سینگ هنوز تصمیم نگرفته بود که به هند ملحق بشه یا به پاکستان و یا کلاً مستقل بمونه. اگه میخواست مستقل بمونه اونقدر توانایی نداشت که مقابل فشارهای هند و پاکستان دووم بیاره و تلاش میکرد تا با دو طرف مذاکره کنه و امتیازاتی از اونها بگیره. از یه طرف پاکستان میترسید که چون مهاراجه هندوه بخواد کشمیر رو به هند ملحق کنه و از طرف دیگه هند هم میترسید چون جمعیت بیشتر منطقه مسلمان بودن شورش کنن و تصمیم بگیرن تا به پاکستان ملحق بشن. هر دو طرف یا بهتره بگیم هر سه طرف همچنان بلا تکلیف بودن و تلاش میکردن با مذاکراتی به این ناآرامی ها پایان بدن. با قیام عمومی مسلمون ها علیه مهاراجه اون پایتخت تابستانی خودش رو از سرینگر به جامو منتقل میکنه. جامو هم پایتخت زمستانی مهاراجه بوده و توی همین شهر هم سند الحاق کشمیر به هندوستان رو بدون در نظر گرفتن رأی مردم امضا میکنه و برای مونتباتن میفرسته و عملاً طبق این سند کشمیر به هند ملحق میشه. مهاراجه هاری سینگ توی نامه خودش به مونتباتن میگه با توجه به شرایطی که توی ایالت من وجود داره هیچ راهی نداره جز این که بخوام از دولت هند کمک بگیرم و بدیهیه که دولت هند هم تا زمانی که رسما اعلام نکنم که کشمیر به هند ملحق شده نمیتونه به هم کمک کنه. پس سند الحاق رو واسهتون میفرستم تا شما هم نیروی کمکی واسم بفرستید. از اون طرف مونتباتن هم که هنوز برای مدتی رئیس دولت تازه تأسیس هند بود توی جوابش میگه که دولت هند نیروی نظامی میفرسته و کمک میکنه، اما به محض برقراری نظم و قانون با رأیگیری از مردم میخوایم که مشخص کنن که کشمیر به هند ملحق بشه یا به پاکستان. روز بعد از امضای سند یعنی 27 اکتبر 1947 نیروهای هوابرد هند عملیات استقرار و تصرف کشمیر رو که حالا دیگه به اعتقاد اونها جزو خاک هند بودن شروع میکنن. بعد از اون هم نیروهای زمینی هند برای مقابله با مخالفین هاری سینگ وارد کشمیر میشن و مخالفین که عمدتاً مسلمونا بودن رو سرکوب میکنن. با شورش مردم توی شهر پونچ حکمران محلی مهاراجه سرنگون میشه و حکومت کشمیر آزاد با حمایت پاکستان توی شهر پونچ روی کار میاد. با این حرکت مسلمانای پاکستان هم به سمت کشمیر حرکت میکنن و نیروهای داوطلب کشمیر با نیروهای هند درگیر میشن و عملاً جنگ اول هند و پاکستان شروع میشه. در حین جنگ جواهرلال نهرو به نخست وزیر پاکستان میگه که ما الحاق کشمیر به هند رو فقط به شرطی قبول کردیم که به محض برقراری نظم و قانون با رأیگیری آینده کشمیر رو خود مردم انتخاب کنند و این یک ضمانت و تعهد به دولت شما و مردم کشمیر و جهانه. ضمانت و قولی که هیچ وقت به مرحله اجرا نرسید. این جنگ ها و درگیری ها ادامه پیدا میکنه تا 31 دسامبر 1948 بین طرفین آتش بس اعلام میشه. اما پیش از اون و در اوایل ژانویه 1948 دولت هند به شورای امنیت شکایتنامه علیه پاکستان میفرسته و اعلام میکنه که قبیله های پتانیا همون پشتون های پاکستان توی ایالت مرزی پاکستان به کشمیر حمله کردن و دولت پاکستان هم به اونها کمک میرسونه و ازشون حمایت میکنه. هند از سازمان ملل میخواد که پاکستان رو مجبور کنه تا کمکی به این مهاجمان توی جامو و کشمیر نکنه.
از اون سمت پاکستان هم بیکار نمیشینه و در 15 ژانویه علیه هند به شورای امنیت شکایت میکنه و الحاق جامو و کشمیر به هند رو غیر قانونی میدونه و میگه که نیروهای نظامی هند دارن مسلمونا رو توی کشمیر میکشن و اینجوری قضیه کشمیر به سازمان ملل راه پیدا میکنه و تبدیل به یک مشکل بین المللی میشه. شورای امنیت وقتی پیشرفتی برای توافق بین دوتا کشور نمیبینه 3 قطعنامه صادر میکنه که بر اساس آخرین اون یعنی قطعنامه 5 ژانویه 1949 قرار میشه تا فوراً آتش‌بس برقرار بشه و خطوط آتش‌بس به سرعت تعیین بشن و واسه اینکه طرفین این آتش‌بس رو زیر پا نذارن ناظرای سازمان ملل در بین این خطوط مستقر بشن. بعد از اون طبق بند دوم این قطعنامه هر دو تا کشور باید نیروهای نظامی خودشون رو از جامو و کشمیر خارج کنن تا شرایط برای برقراری بند سوم یعنی انجام یک رأیگیری آزاد از مردم درباره آینده کشمیر مهیا بشه. هر دو تا کشور این قطعنامه را قبول میکنن ولی خب هر کدوم طرف دیگر رو متهم میکرد که نیروهاشو از کشمیر خارج نمیکنه و به همین بهانه همچنان نیروهای نظامی توی منطقه میمونن. بالاخره سازمان ملل بعد از یک وقفه نسبتاً طولانی برای حل این مشکل اوئن دیکسون استرالیایی رو مأمور رسیدگی به این مسئله میکنه. دیکسون بعد از 6 ماه ملاقات و گفتگوهای وقتگیر با نخست وزیرای هند و پاکستان و سفر به کشمیر توی تاریخ 15 سپتامبر 1950 یک گزارش 28 صفحه‌ای با 108 بند رو درباره موانع راه حل‌های مسئله کشمیر به شورای امنیت میده. دیکسون توی این گزارش میگه طبق قطعنامه 1949 باید توی کشمیر رأیگیری بشه و چون هند و پاکستان قبلا اونو قبول کرده بودن پس الان تنها مشکل برای انجام این رأیگیری خروج نظامی‌ها از منطقه است. به خاطر همین توی طرحی که ارائه میده پیشنهاد میده که اول پاکستان نیروهای خودش رو از کشمیر خارج کنه و همچنین نیروهای کشمیر آزاد رو هم منحل کنه و بعد از انجام این کارها تحت نظارت ناظر سازمان ملل نوبت هند میشه که نیروهای خودش رو از کشمیر عقب بکشه و نیروهای شبه نظامی توی جامو و کشمیر رو هم منحل کنه. دیکسون توی گزارشش میگه که پاکستان با این درخواست موافقت میکنه ولی هند قبول نمیکنه. هند دلایلی هم برای این مخالفتش میاره. مثلا میگه که اگه من نیروهامو خارج کنم احتمال این که پاکستان حمله کنه زیاده و همچنین خارج کردن نیروهای من باعث ضعیف شدن دولت ایالتی میشه که در نتیجه آشوب و اغتشاش به وجود میاره. خلاصه هند مخالفت میکنه که بعد از اون دیکسون 3 طرح دیگر رو هم به نخست وزیرای هند و پاکستان ارائه میده. توی طرح اول پیشنهاد میده که یه دولت ائتلافی از رهبرای سیاسی دو طرف خط حائل شکل بگیره که نخست وزیر هند این طرح رو هم قبول نمیکنه. توی پیشنهاد دوم میگه که یک دولت از طرف افراد غیر سیاسی ولی با نفوذ توی مردم و مورد اعتماد مردم توی کشمیر تشکیل بشه که وظیفه اون آماده کردن شرایط برای برگزاری انتخابات بشه. و سومین پیشنهاد هم مثل پیشنهاد دوم بود با این تفاوت که اعضای دولت موقت همه از نمایندگان سازمان ملل باشن تا بتونن رأیگیری رو درست اجرا کنن. نخست وزیر هند هیچ کدوم از این 3 طرح رو هم موافقت نمیکنه و قبول نمیکنه و دیکسون توی بند 52 گزارش خودش مینویسه در پایان متقاعد شدم که نمیتوان نظر موافق هند را برای غیر نظامی کردن یا انجام یک رأیگیری بی‌طرفانه و آزاد به دور از هر نوع اتهام، ارعاب و بدرفتاری جلب کرد. اما با این وجود هنوز رهبرای هند توی سخنرانی خودشون اعلام میکردن که مشکل کشمیر با رأیگیری حل میشه. مثلا نهرو توی 7 آگوست 1952 توی پارلمان هند سخنرانی میکنه و اونجا میگه که ما این اصل اساسی را پذیرفتیم که آینده کشمیر باید با رضای خاطر و شوق مردمش به رأی گذاشته شود. اگر مردم جامو و کشمیر خواهان جدایی از ما هستند، آنها راه خودشان را میروند و ما نیز راه خودمان را. ما نه ازدواج تحمیلی میخواهیم، نه الحاق اجباری. مسئله کشمیر همچنان حل نشده باقی موند تا اینکه تو سال 1957 پاکستان طرحی رو به سازمان ملل ارائه میکنه که بر اساس اون طرح مردم کشمیر توی یک رأیگیری درباره الحاقشون به هند یا پاکستان تصمیم میگیرن. اینجور مواقع وقتی طرحی به سازمان ملل ارائه میشه، کشورها رأیگیری میکنن تا اگه تایید شد این طرح تبدیل به قطعنامه بشه. توی این قضیه وقتی طرح ارائه میشه، شوروی اونو وتو میکنه
و دیگه به مرحله رأیگیری هم نمیرسه. تو این سالها هند و شوروی خیلی به هم نزدیک شده بودن و شوروی توی این قضیه تمام قد از هند حمایت میکنه و حتی میگه که کشمیر قانونا مال هنده و اصلا نیاز به رأیگیری نداره. بعد از وتوی شوروی، کریشنامون نماینده هند توی سازمان ملل در سخنرانیش میگه که توی این مدت توی زندگی اجتماعی و اقتصادی کشمیر تغییراتی به وجود اومده و چون پاکستان هم عضو پیمانهای نظامی شده و عملاً تا دندون مسلح شده، پس برگزاری یک رأیگیری توی کشمیر کار بیهوده‌ایه و اینجوری میشه که دیگه هند علنا با برگزاری انتخابات توی کشمیر مخالفت میکنه. حالا این پیمانهای نظامی که پاکستان عضو اونا شده بود کدوما بودن که هند به خاطر اونا رأیگیری توی کشمیر رو کار بیهوده‌ای میدونست؟ قرارداد همکاری مشترک دفاعی پاکستان و آمریکا تو سال 1954، پیمان دفاعی جنوب شرقی آسیا، قرارداد با ترکیه در سال 1954 و توافقنامه بغداد تو سال 1955 پیمان‌ها و قراردادهای نظامی بودن که هند ازشون صحبت میکرد و اونها را دلیل برگزار نکردن رأیگیری میدونست. پس باز دوباره توی این درگیری و مسئله کشمیر هم رسیدیم به داستان تکراری دو تا ابرقدرت. آمریکا از پاکستان حمایت میکنه و شوروی هم تمام قد از هند حمایت میکنه و جنگ افزارهای اونا رو تامین میکنه. راستی به نظرتون تا حالا چند بار شوروی یا روسیه قطعنامه ای رو به نفع ایران توی شورای امنیت وتو کرده؟ و به جز این داستان کشمیر دیگه کدوم نقطه از دنیا رو میشناسین که به خاطر رقابت این دوتا ابرقدرت مردم دارن تاوان میدن؟ اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتید و از اون خوشتون اومده، خوشحال میشیم که با نظر و لایکاتون بهمون کمک کنید تا انگیزه بگیریم واسه ادامه کار. و اگه هنوز عضو کانال دروازه تاریخ نشدید، پیشنهاد میکنم که اونو دنبال کنید تا این سبک ویدیوها رو از دست ندید. شوروی یک بار دیگه تو سال 1962 پیشنویس یک طرح برای حل مسئله از طریق مذاکره مستقیم رو وتو میکنه و با این حمایت‌ها هند دیگه تلاش میکرد تا مسئله کشمیر رو یک امر داخلی بدونه و اونو یکی از ایالت‌های معمولی هند بدونه و پرونده کشمیر رو از سازمان ملل خارج کنه. اما توی همین سال و وسط درگیری هند و پاکستان، چین هم وارد داستان میشه و بخشی از مناطق کشمیر به اسم اقصی رو از هند میگیره. منطقه‌ای که هند میگه بخشی از کشمیره و باید تحت کنترل هند باشه و چین هم میگه که اصلا مال هند نبوده و جزو خاک چینه. منطقه‌ای مرتفع و کوهستانی و تقریبا خالی از سکنه که بعد از پیروزی چین در جنگ 1962 تحت کنترل چین باقی میمونه و گهگاهی هم موضوع بحث درگیری بین هند و چین میشه. بین سالهای 1937 تا 1965 که دومین جنگ بین هند و پاکستان توی این سال اتفاق میفته، اوضاع داخلی کشمیر هم همچین آروم نبود. توی این سالهای ابتدایی با انقراض حکومت دوگراها، مجلس مؤسسان از طریق انتخابات عمومی تشکیل میشه و بعد از اون تمام اختیارات مهاراجه به حکومت موقت میرسه. از اون سال به بعد حکومت کشمیر اختیارات و امتیازات خودمختاری زیادی رو از دولت مرکزی هند میگیره. ولی تو سال 1952 با برکناری شیخ عبدالله از نخست وزیری کشمیر و روی کار اومدن بخش غلام محمد، کم کم با تصویب قوانینی تمام امتیازات و خودمختاری هایی که بر اساس قرارداد دهلی به ایالت جامو و کشمیر داده شده بود از این ایالت گرفته میشه و حکومت مرکزی هند نفوذ بیشتری رو توی این ایالت پیدا میکنه. در نهایت تو سال 1954 مجلس مؤسسان کشمیر قانونی بودن الحاق کشمیر به هند رو تایید و تصویب میکنه. با همه این اوصاف باز هم درگیری‌های بین خود سیاستمدارای کشمیر وجود داشت. بعضیا میخواستن کشمیر کاملا خودمختار باشه و حتی یک کشور جدید تأسیس بشه و بعضیا هم طرفدار هند بودن و بعضیا هم از اون طرف طرفدار پاکستان بودن و از پاکستان حمایت میکردن. این شرایط سالها وضع کشمیر رو به هم ریخته بود تا در نهایت تو سال 1965 مسلمانای کشمیر تظاهرات بزرگی رو راه میندازن و یکی از رهبرای کشمیر به اسم میرواعظ محمد فاروق به صراحت اعلام میکنه که مردم کشمیر نظامی‌های هندوستان رو از منطقه بیرون میکنن. بعد از اون در 8 آگوست 1965 شورای انقلابی کشمیر تشکیل میشه و به نمایندگی مردم کشمیر تمام معاهده هایی که
تا اون زمان بین حکومت‌های کوچک و بزرگ کشمیر و دولت هند بسته شده بود رو مردود اعلام میکنه و در ادامه اعلام میکنه که تا خروج کامل نیروهای هند جنگ مردم کشمیر ادامه داره. تو این شرایط خیلی از ساکنان منطقه کشمیر آزاد که تحت حاکمیت پاکستان بودن هم از خط آتش عبور میکنن و به این نهضت اضافه میشن و با نیروهای هند هم میجنگن. به گفته نویسنده کتاب بحران کشمیر یعنی سید سجاد رضوی، بدون شک رهبرای پاکستان نمیتونستن که از نفوذ کشمیری‌های کشمیر آزاد به اون طرف خط آتش بس بی اطلاع و بی تفاوت باشن و توی این زمینه کمک‌هایی رو هم قطعاً انجام میدادن. از طرف دیگه سران پاکستان امیدوار بودن که مسئله کشمیر به دست ساکنای اونجا و بدون دخالت نظامی پاکستان حل و فصل بشه و به همین خاطر از این حرکات چریکی کشمیری ها حمایت میکردن. اون طرف هم توی همین سال مورد بحث بیش از 100,000 نیروی هندی توی کشمیر مستقر بودن تا این شورش و آشوب رو سرکوب کنن. نیروهای هند توی یک حرکتی از خطوط آتش بس عبور میکنن تا راه ارتباطی چریک‌های کشمیر آزاد رو قطع کنن. این کار عملاً کار نیروهای چریکی رو بی اثر میکنه. رهبرای نظامی پاکستان هم وقتی دیدن که نفوذ چریکی با واکنش سریع و گسترده نظامی هند دفع شده، تصمیم میگیرن تا رسما وارد نبرد بشن و در اول سپتامبر 1965 عملیات نظامی گسترده‌ای رو با نام جبل الطارق علیه نیروهای هند شروع میکنن. ایوب خان رئیس جمهور پاکستان و بقیه فرمانده‌های نظامی عملیات خودشون رو محدود به کشمیر میدونستن و انتظار نداشتن که نیروهای هند جنگ رو گسترش بدن و ابتکار عمل رو دست خودشون بگیرن. با شروع جنگ هند جنگ رو به جبهه‌های مختلفی میکشونه و به پنجاب و راجستان هم حمله میکنه تا پاکستان برای محافظت از لاهور که یکی از شهرهای مهمشه نیروهای خودش رو از کشمیر به اون سمت بیاره و اینجوری فشار نیروهای پاکستانی توی کشمیر بر نیروهای هندی رو کمتر کنه. با این کار هند موفق میشه جلوی فشار پاکستان رو بگیره، اما در نهایت هیچ کدوم از ارتش‌ها نمیتونن به پیروزی قاطعی برسن و عملاً به یک بنبست نظامی ختم میشه این کار. بالاخره هر دو کشور قطعنامه 20 سپتامبر شورای امنیت رو برای برقراری آتش‌بس قبول میکنن و جنگ 22 روزه اونها تموم میشه. جنگی که کلی خرابی و کشتار داشت و نتیجه‌ای هم برای اونها به همراه نداشت. این جنگ برای هر کی آب نداشت، برای روسیه و آمریکا نون داشت. اونا کلی از ادوات و جنگ افزارهاشون رو به هند و پاکستان فروختن و 2 مشتری دائمی دیگه هم پیدا کردن. خلاصه بعد از آتش بس در 25 فوریه 1966 سرای 2 کشور توافقنامه تاشکند رو با هم امضا میکنن که طبق اون هر 2 کشور نیروهای خودشون رو به مواضعی که قبل از 1965 داشتن عقب میبرن و این یعنی جنگ هیچ تغییری هم توی مرزها نداشت. بعد از پایان جنگ دوم پاکستان دچار آشوب و ناآرامی‌هایی میشه و افکار تجزیه طلبانی توی پاکستان شرقی که همون بنگلادش امروزی شدت میگیره. مردم و سیاستمدارای پاکستان شرقی اعتقاد داشتن که داره بهشون ظلم میشه و بین پاکستان شرقی و غربی تبعیض وجود داره. اونا میگفتن با اینکه هم جمعیت بیشتری دارن و هم درآمد زیادی رو نصیب کشور پاکستان میکنن، باز هم هنوز توی فقر هستن و همچنین درصد افراد بیشتری از پاکستان غربی در رأس امور کشور و نیروهای نظامی هستند. حرف اصلی اونا این بود که سیاسیون پاکستان غربی پاکستان شرقی رو زیاد جدی نمیگیرن. با وجود این اختلافاتی که بین سیاسیون پاکستان شرق و غرب وجود داشت، تو انتخابات سال 1970 حزب عوامی لیگ به رهبری شیخ مجیب الرحمن که حزب بنگالی ها و مردم پاکستان شرقی بود بیشترین کرسی های مجلس رو میگیره. اما از اون سمت رئیس جمهور پاکستان غربی یعنی ژنرال یحیی خان و نظامی هایی که قدرت دستشون بود اجازه نمیدن که فردی از پاکستان شرقی رئیس جمهور بشه. این درگیری های داخلی باعث میشه تا بنگالی های زیادی از پاکستان شرقی به هند مهاجرت کنن. این وسط هند هم طرف شیخ مجیب الرحمن بنگالی ها رو میگیره و به اونها کمک میکنه که این کمک ها و شرایط بالاخره نیروهای نظامی 2 کشور رو دوباره رو در روی هم قرار میده. برخلاف دوره‌های قبل این بار جنگ توی 2 جبهه بود. یکی توی پاکستان شرقی که از 3 طرف توسط هند محاصره بود
و جبهه دومم همون جبهه سنتی بین پاکستان غربی و هند بود که قبلا هم توی این مناطق با هم جنگیده بودن. توی جبهه شرقی نیروهای هند به سرعت وارد شهر داکا میشن و بالاخره 90,000 سرباز پاکستانی تسلیم این نیروها میشن و این اتفاق در نهایت باعث استقلال و جدایی پاکستان شرقی و تأسیس کشور بنگلادش میشه. اما توی جبهه غربی باز هم هیچ کدوم از نیروها نمیتونن به پیروزی قاطعی برسن و باز هم با وساطت سازمان ملل توی 17 سپتامبر 1971 دوباره آتش بس برقرار میشه. یکی از آثار این شکست توی پاکستان این بود که ژنرال یحیی خان قدرت رو به ذوالفقار علی بوتو رهبر حزب مردم پاکستان میده و بعد از 13 سال حکومت رو از نظامی‌های توی پاکستان پس میگیره. پاکستانی که از نظر سیاسی، نظامی و اقتصادی توی وضعیت بدی به سر میبرد. خلاصه بعد از این آتش بس بین رهبرای هند و پاکستان موافقتنامه‌ای به اسم قرارداد سیملا امضا میشه که مهمترین نکته اون این بود که هر دو طرف به خطوط تحت کنترل همدیگه توی منطقه جامو و کشمیر احترام بذارن و به سمت دیگه حمله نکنن. اهمیت این نکته اینجاست که دیگه از واژه خطوط آتش بس استفاده نشده و به جاش واژه خطوط تحت کنترل اومده. به عبارت دیگه طرفین خطوط تحت کنترل رو به عنوان مرزهای بین المللی خودشون قبول کردن و به طور غیر مستقیم به مرزهای خودشون توی کشمیر مشروعیت سیاسی دادن. موافقتنامه سیملا رو باید نقطه عطفی در روابط دو کشور هند و پاکستان و آینده کشمیر دونست. اما مشکلی که این قرارداد داشت این بود که بدون حضور رهبرای کشمیر امضا شده بود و همین مسئله میتونست دوباره مشکل‌زا باشه. اگه خاطرتون باشه گفتیم که یکی از رهبرای تاثیرگذار کشمیر شیخ عبدالله بود. شیخ اوایل به هند وفادار بود و کم کم تفکرات استقلال طلبانه‌اش باعث شد تا سالها توسط هندی‌ها زندانی و تعبید بشه. بعد از سیملا هند دوباره به فکر شیخ عبدالله میفته و توی اون سالها یعنی سالهای 1972 و 1973 ایندرا گاندی که میشه دختر جواهرلعل نهرو نخست وزیر هند بوده. توی همون دوره نماینده گاندی با نماینده شیخ عبدالله ملاقاتایی رو دارن که درباره کشمیر صحبت میکنن و در نهایت با نرمش‌هایی که دو طرف نشون میدن به توافقاتی میرسن. در نهایت تو سال 1975 شیخ عبدالله معاهده‌ای رو با هند امضا میکنه و بر اساس اون شیخ عبدالله تقریبا بعد از 22 سال حبس و تبعید دوباره وزیر اعظم جدید جامو و کشمیر میشه و در عوض شیخ هم تسلط هند بر کشمیر رو قبول میکنه و قول میده که دیگه به دنبال استقلال کشمیر و برگزاری رأیگیری برای آینده کشمیر نباشه. شیخ عبدالله بعد از این توافقنامه دیگه دنبال شعار قدیمیش یعنی شعار نه پاکستان نه هند مراجعه به آرای مردم کشمیر نیفتاد و تا هنگام مرگش یعنی سال 1982 از طرف هند وزیر اعظم جامو و کشمیر باقی میمونه. از اون سمت هم کنترل رسمی کشمیر آزاد که تحت کنترل پاکستان بود کاملا به دست پاکستان میفته. با اینکه پیمان 1975 کشمیر کشمکش‌های سیاسی شیخ عبدالله و گاندی رو از بین میبره ولی نمیتونه به طور ریشه‌ای مسئله کشمیر رو حل کنه و بعد از اون هم همچنان درگیری‌های توی این سرزمین به وجود میاد. تو سالهای بعد احزابی مثل جبهه آزادی بخش جامو و کشمیر با نیروهای هند مبارزه میکنن تا بتونن استقلال کشمیر رو به دست بیارن. این اعتراضات و درگیری‌ها، آشوب‌ها و بی‌نظمی‌های زیادی رو هم به همراه میاره ولی هنوز نتونسته که مسئله کشمیر رو حل کنه. واسه اینکه کلیات شرایط کشمیر رو درک کنید بهتره یه مروری داشته باشیم و بفهمیم که چرا بحران کشمیر اینقدر طولانی شده. مسئله کشمیر 3 طرف داره. یکی هند، یکی پاکستان و سومی هم احزاب داخلی و خود مردم کشمیر هستن. خب موضع هند و پاکستان که مشخصه، هند میگه کشمیر باید یکی از ایالت‌های هند باشه و از اون ور پاکستان هم میگه که کشمیر چون درصد زیادی مسلمان داره پس باید بخشی از پاکستان باشه. اما این وسط احزاب و گروه‌های جریان‌های داخلی کشمیر گرایش‌های مختلف و متفاوتی دارن که شاید یکی از علت‌های تقسیم شدن کشمیر همین مسئله باشه. به طور کلی احزاب و گروه‌های کشمیری رو میشه از نظر فعالیت و عملکرد به 2 دسته تقسیم کرد: احزاب سیاسی
و گروه‌های جهادی مسلح. خود احزاب سیاسی هم به 3 دسته تقسیم میشن که دسته اول مثل حزب کنگره ملی کشمیر به دنبال الحاق به هند هستند. گروه دوم به دنبال مبارزه با هند و پیوستن به پاکستان هستند که از سال 1993 اجماعی رو تحت عنوان احزاب کنفرانس حریت تشکیل دادن که در واقع جبهه‌ای متحد از جریانات کشمیری ضد حکومت هنده. و دسته سوم احزابی هستند که هدفشون فقط استقلال کشمیره، مثل جبهه آزادی جامو و کشمیر. اما به جز این احزاب گروه‌های مسلحی هم هستن که برای استقلال کشمیر با نظامیان هند می‌جنگن و تنها راه پیروزی رو مبارزه مسلحانه می‌دونن. حزب مجاهدین یکی از بزرگترین گروه‌های شبه نظامی توی کشمیره که علیه دولت هند داره مبارزه می‌کنه. معمولاً هم این گروه‌های مسلح از طرف پاکستان حمایت میشن که یکی از اختلافات دولت هند و پاکستان همین حمایت هاست. بعضی از این گروه ها هم به عنوان گروهک‌های تروریستی شناخته میشن که اقدامات تروریستی انجام میدن. اما این نکته رو هم بگم که خیلی ها کشمیر و بحران اون رو با فلسطین مقایسه میکنن و وجه اشتراکات زیادی رو بین این دوتا میدونن. نظر شما در این باره چیه و به نظرتون راه حل مسئله کشمیر چیه؟ چه اتفاقی باید بیفته تا مردم توی صلح و صفا در کنار هم زندگی کنن؟ طبق معمول منابع رو هم در انتهای ویدیو و هم توی توضیحات واسهتون قرار میدیم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.